السلام عليكم. نعم وهاج. حالی ما من ازی دو کفتنا چاس منم که هر کدام از اینا چاس برد دیساید کنه که اول مخره یا دویم مخره. صحیحه؟ شما تیارین؟ نه بالکل بالکل. آدماش معلوم شد تیارین. باید دیگه تایمر استارتی. یک دو سه. وای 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 وای. خوب اسپید مخری ای بابا یا. مهربانی از احساس چینل. باي باي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین یک دفعه باز ما شما رو خوش آمدید میگی در احساس چینل. امروز ما بخش شما یک ریزه شغل برنامه آورده. من ازی کی است؟ بابا دی خوردو است. تیمی فواد علی که تیمی شناور علی عباس. السلام عليكم. نام از ما محمد هادی است. نام از ما شناور علی است. نام از محمد طه است. نام از غازی عباس است. نام از ما فواد علی است. نام از آواز علی عباس است. اردو کپتن موجود است. معلم از اینا ټاسک راومنم که کدام تیم ټاسک را بود دیساید کنه که اول مو بخری یا او تیم را بخشه خوردو دعوت بدی که اول اونا بخره. خب فواد علی ای برار یک شست مجید یک شست قائد اعظم ما پرتاومنم شما در یوا بخواین که کدام شش شما. صحیح؟ قائد اعظم. مسجد. ټاسک را شناور علی عباس برده. شناور شما چیز اول فیصله مونین؟ اول شما مخرین یا اینا دعوت میدین خوردو؟ اول اینا دعوت میدی خوردو. خب اول این تیم از اینا بخوره. آه. خب دیگه برای اینالی برنامه از ما با قاعده آغاز شی مشنه. اول تیمی فواد میشنه مخره. ما تایم میزنی که اینا یک غوری اندوانه را در چه قصد دیر مخره. باز از او باید که است شناور که تیم خو میشنه مخره تایم مردوش توق منی. هر کس که برده بخشی از او از طرف احساس چینل کش پرایز نام است. شما تیارین؟ نه بالکل بالکل. آدماش معلوم شد تیارین. باید دیگه تایمر استارتی. یک دو سه. وای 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 وای. خوب اسپید مخری ای بابا یا. Quiero una vaina. شما چه مونین؟ ها؟ نجور باش. نه خالی چیزش خلاص میگه. از دان خم خلاص کردین تمام شد. دان شم خالی باشه. آنان
هلا جلدی جلدی 3 منٹ 3 منٹ تا هلا ختم وزن خو ختم شد تیمی فواد از نه خورده ده 3 منت و 47 سکند تیاری شو؟ Yeah, why not? صبر. او یار یک دو سه قدم از شان خو صبر 1 2 3 Done. نان خلاص کرنی نه زان صبر. خلاص خلاص. ناظرین امروزنا برنامه از مو یقین منوم انشالله امید منوم که خوش شما آمده باشه. لحاظا دا من تیمی فواد علی و شناور علی عباس که مقابله شده. تیمی فواد علی عباس دا 3 منت و 47 سکند خورده غوریندوانه خوره. تیمی شناور علی عباس دا 3 منت و 26 سکند اینا خورده. لحاظا اینا از 21 سکند کامیابی حاصل کرده. اعزازی ازی وینر را کی است مو تیمی شناور بدابل و پلیرای شرمیدی دیگه از طرف احساس چینل که مو بخشی از اینا کش پرایز گفته بودی لحاظا اونو کش پرایز را مینار مو میدی که اینا منیخ تقسیم کنه دیگه امید مونی انشالله که ویدیوی مو خوش شما آمده باشه من چند روز بخیر که یک نو ویدیو در خدمت ناظرین خمو باز حاضر میشه مهربانی از احساس چینل. Bye bye.